اون حضرت تجسم عالی‌ترین مفاهیم انسانی است در مورد زن، مفاهیم اسلامی درباره زن که اینا رو باید بهش توجه کرد. اینا درس فاطمه زهرا بیشتر این موارده. مفاهیم اسلامی در مورد زن برخی از مفاهیم اختصاصی است، مثل مادری، همسری، کدبانویی، تربیت فرزند. در همه اینها اوج قله تصور حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها است. در عرصه تربیت فرزند، در عرصه همکاری با شوهر، در عرصه‌های مشترک، در اون چیزهایی که بین زن و مرد مشترک است، مثل بندگی خدا، وظایف بزرگ مثل بندگی خدا. وضعیت فاطمه زهرا سلام الله علیها وضعیت فوق العاده اعجاب انگیز و مهم است.